ترک مواد یعنی یه زندگی جدید، یه شروع تازه. ولی چرا این شروع انقدر تاریکه؟ چرا انگار یه چیزی توی وجودت گم شده؟ اگه خودت یا یکی از نزدیکانت این تجربه رو داشتی، حتما میدونی که افسردگی بعد از ترک یه چیز عادی و ساده نیست. خیلیا میگن تو که ترک کردی باید خوشحال باشی. ولی واقعیت اینه که خیلیا درست بعد از ترک بیشتر از هر وقت دیگه‌ای احساس پوچی و ناامیدی میکنن. انگار یه چیزی از درونت کنده شده، یه خلأ عمیق که نه با تفریح پر میشه، نه با کار و نه با آدمای جدید. توی این وضعیت چند تا سوال مهم پیش میاد. آیا این افسردگی فقط به خاطر تغییرات مغزه یا یه چیز عمیق‌تره؟ درسته که یه جور سوگواریه، مثل وقتی که یه عزیز رو از دست میدی و نمیدونی چطور بدونش زندگی کنی. یا شاید هم یه بحران هویتیه، چون سالها خودتو با مصرف مواد تعریف میکردی و حالا اون توی قدیمی دیگه وجود نداره. و یه سوال عمیق‌تر، آیا این وسوسه برگشت فقط یه میل برای تجربه دوباره لذت‌های قدیمیه یا یه میل ناخودآگاه برای برگشتن به یه امنیت گم شده؟ تو این ویدیو قراره این سوالات رو از زوایای مختلف بررسی کنیم، از نگاه علوم اعصاب، روانکاوی و تجربه آدمایی که از این مرحله رد شدن. قراره بفهمیم چرا این وسوسه ها میان، چرا انقدر این افسردگی سنگینه و از همه مهمتر چطور میشه ازش عبور کرد. پس تا آخر با من بمون، چون قراره 11 رویکرد مختلف برای ترک مواد رو بشنوی که شاید تا حالا کسی برات توضیح نداده. چرا بعضی‌ها بعد از ترک نه تنها حس رهایی پیدا نمی‌کنن، بلکه انگار چیزی درونشون فرو میریزه؟ چرا افسردگی بعد از ترک برای بعضی‌ها سنگین‌تر از خود وابستگیه؟ اینجا با یه پدیده عمیق تو روانکاوی سر و کار داریم، تاناتوس یا سائق مرگ. فروید معتقد بود که روان آدمیزاد فقط حول لذت و بقا نمیگرده. یه نیروی ناخودآگاه هم درون ما هست که میل به سکون، نابودی و بازگشت به عدم داره. این سائق مرگ همیشه در کشمکش با اروس یا سائق زندگی قرار داره. حالا اعتیاد چه به مواد، چه به یه رابطه یا یه ایدئولوژی یا حتی یه سبک زندگی، گاهی به عنوان یه سد در برابر این نیروی ویرانگر عمل میکنه. یعنی فرد با مصرف مواد خودش رو از فروپاشی حفظ میکنه، چون یه ساختار بیرونی داره که بهش معنا میده، یا دست کم یه چسب موقت برای هستیشه. اما وقتی ترک اتفاق میفته، اون چسب یه دفعه کنده میشه و خلأ عمیقی شکل میگیره. اگه تو این مرحله یه ساختار جایگزین ساخته نشه، تاناتوس فعال میشه و فرد وارد چرخه خودویرانگری میشه. نه لزوما به صورت آگاهانه، بلکه از طریق افسردگی شدید، بی‌حوصلگی، رفتارهای پرخطر یا حتی بیماریهای سایکوسوماتیک. مشکل اصلی اینه که تو خیلی از روش‌های ترک فقط روی تغییر رفتار تمرکز میشه، نه بازسازی روان. ولی کسی که سالها با اعتیاد زندگی کرده، یه نسخه دیگه از خودش ساخته که با دردهاش هماهنگ شده. حذف اون ماده یا الگوی مخرب بدون اینکه یه خود جدید ساخته بشه، خطر سقوط به ویرانی رو چند برابر میکنه. پس راه حل چیه؟ پذیرش تاناتوس، اما نه تسلیم شدن در برابرش. یعنی فرد بفهمه که میل به ویرانی بخشی از وجودشه، اما میتونه این انرژی خام رو تو مسیر دیگه‌ای هدایت کنه. ورزش شدید، فعالیت‌های خلاقانه یا کارهایی که خطر کنترل شده دارن، همگی میتونن این نیروی سرکش رو به جای خودویرانگری به یه نیروی سازنده تبدیل کنن. در نهایت ترک فقط کنار گذاشتن یه ماده نیست، یه بازسازی عمیق روانی و معنویه. اگه این بازسازی اتفاق نیفته، تاناتوس یه راه برای برگشت پیدا میکنه و چیزی که قرار بود نجات بخش باشه، خودش تبدیل به بزرگترین تهدید میشه. چرا بعد از ترک احساس پوچی و افسردگی سراغ فرد میاد؟ از نگاه لاکان ما آدم‌ها یک کمبود بنیادی داریم، یه خلأ که همیشه دنبال پر کردنش هستیم. توی این مسیر چیزی به اسم دیگری بزرگ داریم، نه یه فرد خاص، بلکه یه چارچوب نمادین که بهمون معنا، ساختار و ثبات میده. چیزی مثل زبان، قانون یا حتی روابط اجتماعی. وقتی کسی مواد مصرف میکنه، اون ماده نمادین نقش دیگری بزرگ رو براش بازی میکنه.
یه جور واسطه که کمک میکنه اون خلای درونی کمتر حس بشه، اما وقتی ترک میکنه یه دفعه اون پشتیبانی نمادین از بین میره. این فقط یه تغییر شیمیایی مغز نیست، بلکه یه بحران عمیق توی ساختار روانیه. فرد با یه خلای عظیم روبرو میشه، انگار چیزی که بهش تکیه داده بود ناپدید شده. پس افسردگی بعد از ترک فقط یه واکنش فیزیکی نیست، بلکه یه بحران هویتی هم هست. درمان این وضعیت فقط به تنظیم مغز محدود نمیشه. لازمه که یه دیگری جدید پیدا بشه، یه چارچوب تازه که به فرد کمک کنه دوباره معنا و هدف رو توی زندگیش بسازه. ترک فقط کنار گذاشتن یه ماده نیست، یه بازسازی روانی و معنوی هم هست. این خلا باید با چیزهایی پر بشه که پایدارتر و واقعی‌تر از مواد باشن، چیزی که هویت فرد رو از نو تعریف کنه و بهش یه تکیهگاه تازه بده. خیلیا که سمت مواد میرن در واقع دنبال یه چیزی میگردن که از بچگی نداشتن: امنیت مادرانه. اون گرما و پناهی که باید تو آغوش مادر تجربه میکردن ولی نکردن. برای همین مواد فقط یه چیز شیمیایی نیست، یه جایگزین برای یه کمبود عمیقه. یه خلا که از همون روزای اول زندگی تو ناخودآگاهشون شکل گرفته. ماجرا از همون نوزادی شروع میشه. کودک تو ماه‌های اول مادر رو نه به عنوان یه آدم جدا، بلکه به عنوان یه منبع بی‌قید و شرط از امنیت و آرامش درک میکنه. اگه این احساس شکل نگیره، مثلا مادر خودش پر از اضطراب باشه، در دسترس نباشه یا رابطش با کودک یه جور سردی و ناپایداری داشته باشه، اون کودک با یه خلأ عاطفی بزرگ وارد دنیا میشه. این خلأ بعدها میتونه با چیزهای مختلف پر بشه: یه رابطه، یه ایدئولوژی یا یه ماده که اون حس تسکین رو شبیه سازی کنه. اینجاست که مواد وارد بازی میشن. مواد روانگردان، الکل، سیگار، همشون سیستم عصبی رو طوری تحریک میکنن که یه حس تسکین عمیق شبیه همون نوازش مادرانه ایجاد بشه. برای همینه که خیلیا وقتی مواد میزنن انگار چند لحظه یه پناهگاه پیدا میکنن. اما مشکل اینجاست وقتی مواد کنار گذاشته بشه، اون خلأ دوباره خودش رو نشون میده، نه فقط از نظر جسمی بلکه از نظر روانی. یه حس تنهایی و رها شدگی عمیق که از کودکی اونجاست دوباره سرباز میکنه. با این توضیح مشخص میشه که چرا خیلیا بعد از ترک دچار افسردگی، اضطراب یا اعتیاد جایگزین میشن. چون مشکل اصلی هیچ وقت خود مواد نبوده، بلکه یه زخم قدیمیه که هیچ وقت بسته نشده. ترک واقعی فقط کنار گذاشتن مواد نیست. اگه اون خلا رو پر نکنی، یه جور دیگه خودش رو نشون میده. باید یاد بگیری اون حس امنیتی که هیچ وقت نداشتی رو درون خودت بسازی. راه درست یه کار عمیق روانکاوی، شناخت تجربه های اولیه زندگیت و بازسازی رابطه ایمن با خودت هست. بدون اینا ترک فقط یه جنگ فرسایشی میشه، نه یه رهایی واقعی. پس سوال اصلی این نیست که چطور مواد رو کنار بذارم، بلکه اینه که چطور اون امنیت گم شده رو درون خودم پیدا کنم. تو روانکاوی میل و اشتیاق همون چیزیه که آدمو به حرکت در میاره، یه جای خالی که هیچ وقت کاملا پر نمیشه. اما همین خلا سوخت روانی ما رو تامین میکنه. حالا تصور کن این خلا به جای اینکه به سمت عشق، خلاقیت یا یه آرزو بره، با مواد مخدر پر بشه. توی این لحظه مواد فقط یه ابزار برای فرار نیست، بلکه خودش تبدیل به موضوع میل میشه. یه چیز که دیگه نه به امید نیاز داره، نه به رویا، بلکه به مصرف بیشتر نیاز داره. اعتیاد یه جایگزینه، اما یه جایگزین فریبنده. قبل از مصرف آدم با یه خلأ درونی روبروه که شاید بتونه اونو به سمت یه رابطه، یه هدف یا یه معنا بکشونه. ولی وقتی مواد وارد بازی میشه، این خلأ به جای اینکه آدمو به یه جستجوی واقعی بکشونه، توی یه چرخه بسته از لذت‌های لحظه‌ای گیر میندازه. مواد یه تجربه مصنوعی از میل میسازه که دیگه نیازی به جستجوی بیرونی نداره. دیگه لازم نیست کسی رو دوست داشته باشی، چیزی رو خلق کنی یا حتی به آینده امیدوار باشی، چون ماده مصرفی توهم پر شدن خلا رو بهت میده. ولی مشکل اینجاست که میل واقعی همیشه به چیزی بیرون از ما مربوط میشه. یعنی ما همیشه تو رابطه با یه چیز یا یه کس دیگه معنا پیدا میکنیم، یه عشق، یه ایده یا یه هدف. اما مواد این پیوند رو قطع میکنه و آدم رو توی مدار بسته گیر میندازه. هیجان جای آرزو رو میگیره و نشگی جای امید رو. در نهایت میل واقعی کاملا از بین میره.
حالا تصور کن یه نفر ترک کنه. تو نگاه اول شاید به نظر بیاد که فقط یه ماده رو گذاشته کنار، ولی در واقع یه چیزی رو از دست داده که سالها بهش دل بسته بود. برای همینه که افسردگی بعد از ترک نه فقط به خاطر قطع مصرف، بلکه به خاطر گم کردن موضوع میل اتفاق میفته. یه خلا زنده میشه، ولی این بار هیچ چیزی نیست که اونو پر کنه. تو این شرایط آدم با یه دنیای جدید مواجه میشه که توش دیگه هیچ چیزی برای دل بستن وجود نداره. نه هیجان، نه انگیزه و نه حتی احساس ارتباط با دیگران. این همون جاییه که یا افراد دوباره برمیگردن سمت مصرف یا توی برزخ بی‌تفاوتی و پوچی گیر میافتن. راه حل اینه که میل و اشتیاق رو از نو بسازیم. آدم باید دوباره شیفته چیزی بشه، اما این بار یه چیز واقعی، چیزی که بتونه اون رو از خودش فراتر ببره. یه پروژه شخصی، یه رابطه جدید، یه ایده بزرگ یا حتی یه مبارزه. مهم اینه که به جای مصرف و فرار، خلا رو بپذیره و ازش به عنوان یه نیروی محرک استفاده کنه. این مسیر راحت نیست، چون نیاز به بازتعریف کل ساختار روانی داره، ولی تنها راهیه که میتونه آدمو از یه مدار بسته به سمت یه میل زنده و انسانی هدایت کنه. ترک مواد از نظر جسمی یعنی کنار گذاشتن یه وابستگی شیمیایی، ولی از نظر روانی یه جراحی با بیهوشی نیست، بلکه یه قطع عضو زنده است. این فقط یه ترک ساده نیست، بلکه یه جور اختگی نمادین محسوب میشه. یه تجربه از دست دادن که فرد حس میکنه بخشی از وجودش رو از دست داده. انگار یه تیکه از خودش گم شده، بدون اینکه بدون اون تیکه چطور باید ادامه بده. کسی که اعتیاد داره فقط به مواد وابسته نیست، بلکه به هویت، پناهگاه و سپری که اون ماده براش ساخته بود دل بسته. مواد یه مادر جایگزین بوده، چیزی که اضطراب‌ها رو خاموش میکرد، خلاها رو میپوشوند و دنیای واقعی رو محو میکرد. حالا که این مادر از بین رفته، یه ترس اولیه و خام برمیگرده، همون ترسی که یه کودک هنگام جدا شدن از مادرش تجربه میکنه. اینجا فرد هم با یه سوگواری روبرو میشه و هم با یه بحران هویت. بدون این ماده من کیم؟ اما مشکل فقط این نیست. ترک آدم رو پرت میکنه وسط واقعیت. مواد مثل یه پرده بین فرد و زندگی بوده، ولی حالا که این پرده کنار رفته، زندگی با تمام تلخی‌هاش بدون هیچ واسطه‌ای ضربه میزنه. دردهایی که سالها زیر نشگی و فرار دفن شده بودن، حالا زنده و بیرحم برمیگردن. اینجاست که افسردگی شروع میشه. فرد نه فقط مواد، بلکه یه تصویر از خودش، یه راه زنده موندن، یه توهم امنیت رو هم از دست داده. این خلأ یه خشم فروخورده ایجاد میکنه. خشمی که یا به سمت خودش برمیگرده با افسردگی، پوچی، میل به خود تخریبی، یا به سمت دیگران تخلیه میشه با پرخاشگری، رفتارهای وسواسی یا وابستگی‌های جدید مثل اعتیاد به رابطه، کار یا ایدئولوژی‌های افراطی. درمان نباید فقط روی قطع مصرف تمرکز کنه. ترک موفق یعنی فرد باید از این سوگواری رد بشه، با خشم و افسردگیش روبرو بشه و از همه مهمتر یه هویت جدید برای خودش بسازه. باید یاد بگیره که میلش رو دوباره روی چیزی زنده، واقعی و انسانی تنظیم کنه. یه پروژه، هدف یا یه عشق و مبارزه. بدون این تغییر هر ترک فقط یه توقف موقته که دیر یا زود به یه اعتیاد دوباره و جدید برمیگرده. ترک مواد فقط یه بحران شیمیایی نیست، یه بحران هستی شناختی هم هست. آدم‌هایی که ترک میکنن فقط از نظر ذهنی درگیر نمیشن، بلکه یه جور بیگانگی عمیق با بدنشون تجربه میکنن. انگار یه دفعه پرت شدن توی یه جسم ناشناس، بدنی که دیگه اون چیزی نیست که میشناختن. چرا این اتفاق میفته؟ چون مواد، مخصوصا اوپیویدها، متامفتامین و الکل، تجربه بدن رو از پایه تغییر میدن. لمس، درد، لذت، استرس، حتی احساسات جزئی مثل سرما و گرما، همه تحت تاثیر مصرف مواد شکل دیگه‌ای پیدا میکنن. وقتی این واسطه شیمیایی یه دفعه حذف میشه، بدن انگار از خود آدم جدا میشه. توی این وضعیت یه بحران اساسی شروع میشه، تجزیه روانی بدنی. ذهن دیگه بدن رو مثل قبل درک نمیکنه. انگار یکی دیگه جای تو راه میره، میشینه و بلند میشه. یه جور مسخ شدگی که باعث اضطراب شدید میشه. خیلیا میگن احساس میکنم دارم از بیرون خودم رو میبینم، یا بدنم انگار مال خودم نیست. این دقیقاً همون چیزیه که تو روانشناسی بهش شخصیت زدایی میگن. حسی که توش فرد دیگه هیچ پیوندی با خودش احساس نمیکنه.
اما چرا این اتفاق میفته؟ چون مواد سالها مثل یه عایق روانی بدنی عمل کرده، با فاصله ایجاد کردن بین آدم و بدنش و حسایی که توان تحملشون رو نداشته. ترک این عایق رو از بین میبره و حالا همه چی شدیدتر، خامتر، واقعیتر از همیشه احساس میشن. ولی مشکل اینجاست که ذهن هنوز آمادگی این حجم از واقعیت رو نداره. پس راه حل چیه؟ فهمیدن این که این یه مرحله گذراست. این حس وحشتناکه ولی نابود کننده نیست. بدنی که داره خودش رو بازسازی میکنه. مسیرهای عصبی که دارن دوباره شکل میگیرن. اما این بازسازی زمان میبره. مشکل اینجاست که خیلی‌ها نمیدونن این یه فاز طبیعیه. برای همین میترسن و فکر میکنن که دیگه من هیچ وقت مثل قبل نمیشم. اما اگه بفهمن که این فقط یه دوره موقته، قدرتشون برای تحمل بیشتر میشه. ذهن باید دوباره بدنش رو بشناسه و این فقط از طریق تجربه مستقیم ممکنه. روش‌های مؤثری مثل تمرین‌های حسی مانند یوگا، مدیتیشن، اسکن بدن، ماساژ، قرار گرفتن در معرض حس‌های متنوع مثل دوش آب سرد و گرم، لمس سطوح مختلف، تمرین‌های حرکتی مثل پیاده‌روی آگاهانه، حرکات کششی و روش‌های درمانی مبتنی بر بدن مثل EMDR و تکنیک‌های سوماتیک تراپی میتونن مؤثر باشن. خیلی‌ها تو همین نقطه شکست میخورن و به مواد برمیگردن، نه برای نشگی بلکه برای فرار از این حس غریبگی با خودشون. ولی اگه بفهمی که این یه مرحله طبیعیه و بدونی چطور ازش عبور کنی، شانس این که دوباره واقعا خودت بشی خیلی بیشتره. خیلی‌ها فکر میکنن ترک یعنی آزادی، یعنی بازگشت به زندگی، یعنی یه مسیر روشن. ولی برای بعضیا ترک یعنی فروپاشی. نه به این خاطر که مواد از زندگیشون حذف شده، بلکه چون حقیقتی که سالها زیرش قایم شده بودن یه دفعه میاد رو. اعتیاد فقط یه وابستگی نیست، یه ساختار روانیه، یه داربستی که کل ذهن و وجود فرد روش سوار شده. وقتی این داربست فرو میریزه، چیزی که باقی میمونه یه حفره عمیق از بی‌ارزشی و گناهه. احساساتی که همیشه بودن ولی زیر اعتیاد دفن شده بودن. حالا این گناه از کجا میاد؟ خیلی از آدمایی که درگیر اعتیاد میشن تو فضایی بزرگ شدن که یاد گرفتن خودشون رو مقصر بدونن. خانواده، جامعه یا حتی درونی ترین بخشای ذهنشون همیشه بهشون القا کرده که مشکل از توه. برای همین مواد یا هر نوع وابستگی دیگه فقط یه لذت نیستن، بلکه یه بی‌حس کننده هستن، یه راه برای فرار از خودشون. حالا ترک این راه فرار رو میگیره و اون خلأ وحشتناک که همیشه وجود داشته خودش رو نشون میده. اینجاست که افسردگی بعد از ترک نه تنها یه عارضه جانبی نیست، بلکه یه مکانیسم دفاعیه. آدمی که از اعتیاد برمیگرده ممکنه توی افسردگی پناه بگیره. چرا؟ چون افسرده بودن یعنی هیچ کسی ازت توقعی نداره، یعنی نیازی نیست با خودت و خلأ درونیت روبرو بشی، یه جور خود تخریبی ولی توی یه شکل جدید. حالا راه حل چیه؟ ترک درمان نیست، یه مرحله از سفره. اگه ذهن و روان فرد آماده پذیرش خودش نباشه، ترک فقط شکل زندان رو عوض میکنه. از زندان مواد به زندان گناه. درمان اونجاست که فرد بتونه خودش رو ببینه بدون اینکه ازش فرار کنه. یعنی چی؟ یعنی باید یاد بگیره چطور بدون نیاز به بی‌حس کردن خودش با زخمهاش کنار بیاد. روان درمانی، مدیتیشن، بازسازی هویت و یادگیری پذیرش خود بدون قضاوت میتونه زندگی فرد رو تغییر بده. وگرنه ترک به تنهایی نه تنها کمکی نمیکنه، بلکه ممکنه آدم رو تبدیل کنه به بدترین دشمن خودش. ترک اعتیاد برای خیلیا یعنی شروع دوباره، بازگشت به زندگی، اثبات اینکه من دیگه اون آدم سابق نیستم. ولی برای بعضیا ترک به جای آزادی یه زندان دیگه است. زندانی نامری که دیواراش از نگاه‌های دیگران ساخته شده. یه آدم عادی وقتی اشتباه میکنه میگن خب پیش میاد، ولی کسی که ترک کرده هر حرکت کوچیکش، هر تغییر حالتش یه زنگ خطره. نکنه دوباره برگشته، نکنه فقط نقش بازی میکرد. همین شک دائمی یه نوع برزخ میسازه که توش فرد نه کاملا به گذشته تعلق داره، نه توی آینده پذیرفته شده. بعد از ترک شرم 2 چهره داره. شرمی که از درون میجوشه، اینکه یه زمانی کنترل زندگیشو از دست داده بود، اینکه شاید به بقیه آسیب زده، اینکه گذشتش یه لکه ننگه که هیچ وقت پاک نمیشه.
و دوم شرمی که از بیرون تحمیل میشه، نگاهایی که پر از ترحم یا تردیده، برخوردهایی که انگار همیشه یه علامت سوال بالای سرش داره. واقعا تغییر کرده؟ انگار که باید مدام به بقیه ثابت کنه که عوض شده. ولی مشکل اینجاست، وقتی یه نفر باید هی ثابت کنه که عادیه، خودش هم کم کم باورش میشه که عادی نیست. بعضیا بعد از ترک احساس میکنن هیچ جایی ندارن. دنیای قدیم با همه تاریکی‌هاش براشون آشنا بود. اونجا قوانین رو میدونستن، اما حالا دنیای جدید پسشون میزنه. رابطه برقرار کردن، کار پیدا کردن، حتی یه مکالمه ساده همش یه بار اضافه داره. جامعه میگه فرصت دوباره داری، ولی در عمل همیشه یه قدم عقب‌تر نگهت میداره. هر اشتباهی که یه فرد عادی راحت از کنارش رد میشه، واسه کسی که ترک کرده مثل یه جرم بزرگ حساب میشه. همین حس دیده نشدن، همین احساس بی‌اعتمادی اجتماعی باعث میشه که بعضیا بپرسن اصلا ترک چه فایده‌ای داره. افسردگی بعد از ترک همیشه از درون فرد نمیاد، بلکه محصول جامعه است. جامعه‌ای که به جای کمک به بازسازی، فرد رو تو گذشته نگه میداره. تنها راه تغییر نگاه جامعه است. آدمی که یه مسیر سخت رو پشت سر گذاشته، به همون اندازه که به مراقبت نیاز داره، به اعتماد هم نیاز داره. اگه جامعه بهش فضا بده که بدون ترس از قضاوت، بدون نیاز به اثبات مداوم خودش باشه، اون وقت میتونه واقعا از گذشته عبور کنه. ترک مواد فقط کنار گذاشتن یه وابستگی جسمی نیست، بلکه یه سوگواری عمیق برای از دست دادن یه تکیهگاه روانیه. برای خیلیا مواد فقط یه ماده شیمیایی نبود، بلکه یه پدر درونی بود. یه صدای مطمئن که تو ذهنشون میگفت نگران نباش، من هستم. یه منبع همیشه در دسترس که دردها رو خاموش میکرد، اضطراب رو از بین میبرد و یه نوع امنیت دروغین میداد. اما حالا که دیگه نیست، یه خلأ بزرگ باقی مونده. خلایی که نه فقط نشونه خماریه، بلکه یه جور یتیمی روانیه. انگار که یه ستون ذهنی فرو ریخته و حالا فرد توی یه دنیای بیپناه با همه ترس‌ها و دردهایی که سالها سرکوب کرده بود تنها مونده. چرا این افسردگی انقدر سنگینه؟ چون اون پدر درونی علاوه بر اینکه یه منبع لذت بود، یه ساختار ذهنی هم ساخته بود. فرد عادت کرده بود که دردها و بیقراری‌هاشو یه جور خاص حل کنه، با یه راه حل سریع، بدون نیاز به مواجه شدن واقعی. حالا که این راه بسته شده، مثل اینه که یه تکیهگاه مهم از دست رفته، بدون اینکه جایگزینی براش وجود داشته باشه. این دقیقاً همون چیزیه که باعث میشه بعضیا بعد از ترک یه افسردگی سنگین رو تجربه کنن، نه به خاطر تغییرات شیمیایی مغز، بلکه به خاطر فروپاشی یه رابطه درونی. حالا چرا بعضیا دوباره مصرف میکنن؟ چون هنوز چیزی نیومده که جای اون پدر درونی رو بگیره. برای همینه که کنترل وسوسه یا جایگزین کردن عادتهای جدید همیشه کافی نیست. اگه اون ساختار ذهنی جایگزین نشه، یه احساس پوچی عمیق باقی میمونه. یه حس بی‌هویتی که خیلی‌ها رو به سمت مصرف دوباره میکشونه. نه به خاطر اعتیاد فیزیکی، بلکه به خاطر نیاز به اون صدای آشنا که میگفت من هستم. چطوری این چرخه شکسته میشه؟ تنها راه ساختن یه پدر درونی جدیده. یعنی فرد به جای اینکه یه نیروی بیرونی مثل مواد رو مسئول آرامشش کنه، یاد بگیره که خودش برای خودش تکیه‌گاه باشه. روانکاوی کمک میکنه که فرد بفهمه اون چیزی که از دست داده یه پدر واقعی نبود، بلکه یه راه فرار بود، یه مسیر سریع برای سرکوب دردهایی که باید دیده و فهمیده بشن. وقتی یاد بگیره که چطوری اضطراب رو تحمل کنه به جای اینکه ازش فرار کنه، اون موقع نه تنها یه ترک موفق داره، بلکه یه تحول واقعی هم تو زندگیش اتفاق میفته. افسردگی ترک یه شکست نیست، یه نشونه است. نشونه‌ای که میگه وقتشه یه هویت جدید ساخته بشه. هویتی که نه وابسته به مواد باشه، نه به هیچ نیروی بیرونی دیگه، بلکه توی خودش ریشه داشته باشه. ترک مواد فقط کنار گذاشتن یه عادت نیست، بلکه از دست دادن چیزیه که سالها بهش تکیه شده بود. یه همراه همیشگی که دردها رو خاموش میکرد، استرسها رو کم میکرد و به زندگی یه جور ساختار و پیشبینی پذیری میداد. حالا که دیگه نیست، یه فقدان واقعی اتفاق افتاده. یه چیزی که باید برای از دست دادنش سوگواری کرد.
تو روانکاوی سوگ پیچیده زمانی اتفاق میفته که فرد نه فقط یه عزیز بلکه بخشی از هویت خودش رو از دست میده. وقتی یه نفر سالها مصرف کننده بوده، اون ماده فقط یه وسیله برای لذت یا فرار از درد نبوده، بلکه یه هویت ساخته. حالا که این هویت فرو ریخته، یه خلأ بزرگ باقی مونده. مراحل ترک به شکل عجیبی شبیه به مراحل سوگ هستند. انکار، مشکلی نیست، میتونم کنترلش کنم. خشم، چرا من باید این درد رو تحمل کنم؟ چانه زنی، شاید فقط گاهی مصرف کنم بدون اینکه دوباره وابسته بشم. افسردگی، دیگه هیچ چیزی معنا نداره، زندگی بدونش پوچه. پذیرش، سخته ولی میشه بدونش هم زندگی کرد. اما چیزی که این سوگ رو پیچیده میکنه اینه که فرد باید با یه پارادوکس کنار بیاد. چیزی که نابودش میکرد همون چیزی بود که آرومش میکرد. چرا این افسردگی عمیق‌تر از یه تغییر عادته؟ چون فقط از دست دادن یه ماده نیست، بلکه از دست دادن یه نسخه از خودته. اون تویی که همیشه با مواد زندگی میکرد حالا داره میمیره، ولی هیچ تضمینی نیست که یه نسخه بهتر فوراً جایگزینش بشه. اینجاست که دنیا بیرنگ میشه، لذت‌ها محو میشن و هیچی جای خالی اون چیزی که از دست رفته رو پر نمیکنه. تو این شرایط خیلی یا برمیگردن سمت مصرف یا یه جایگزین جدید پیدا میکنن. یه رابطه وسواسگونه، یه کار بیش از حد یا یه اعتیاد تازه. چیزی که فقط اون خلأ رو به طور موقت بپوشونه. اما اونایی که واقعا از این مرحله رد میشن یه جور دیگه ساخته میشن. راه عبور از این سوگ نه با فرار، نه با جایگزین‌های موقت، بلکه با پذیرش این خلأ هست. اینکه یاد بگیری بدون نیاز به یه نیروی بیرونی با خودت زندگی کنی. وقتی این اتفاق میفته، اون فرد دیگه فقط یه مصرف کننده سابق نیست، بلکه یه آدم جدید و متفاوته. افسردگی بعد از ترک یه مشکل شیمیایی مغز نیست که بگیم باید صبر کنی تا برطرف بشه. این یه سوگ پیچیده است که باید درکش کرد، توش غرق شد و ازش عبور کرد. وقتی کسی مواد رو ترک میکنه و توی اون خلا و افسردگی شدید میفته، چیزی که تجربه میکنه فقط یه میل ساده به دوباره نشه شدن نیست. این یه کشش عمیق به عقبه. یه چیزی که توی روانکاوی بهش میگن کشش واپس روانه. یه جورایی مثل اینه که ذهنش داره تلاش میکنه برگرده به یه جایی که توش امنیت مطلق بدون درد و استرس وجود داشت و این دقیقا شبیه اون حسیه که نوزاد توی رحم مادرش داره. مواد یه مادر درونی بود. فرد توی دوره‌ای که مصرف میکرد مواد واسش حکم یه آغوش گرم و بی قید و شرط رو داشت. یه دنیای بی دغدغه که توش لازم نبود با هیچی بجنگه. هر وقت درد داشت، اضطراب داشت، تنها بود، یه پناهگاه داشت که همه اینا رو براش محو میکرد. حالا که این پناهگاه ها از دست داده، ذهنش حس میکنه که یهویی از یه دنیای امن پرت شده توی یه جای سرد و خشن. این درست مثل نوزادیه که از رحم بیرون کشیده شده ولی هنوز آمادگی زندگی توی دنیای بیرون رو نداره. بدنش هنوز نمیتونه دمای خودش رو تنظیم کنه. نیاز داره که کسی بغلش کنه، آرومش کنه و بهش غذا بده. حالا فردی که ترک کرده دقیقاً همین حالت رو داره. فقط به جای رحم واقعی داره از یه رحم مصنوعی مثل مواد بیرون میاد. حالا چرا وسوسه برگشت انقدر شدیده؟ چون توی این لحظه ذهن داره با یه بحران بزرگ دست و پنجه نرم میکنه. اگه دیگه مواد نیست، پس چی میتونه جایگزینش باشه؟ اگه چیزی نباشه که جاشو پر کنه، فرد حس میکنه یه تیکه از خودش کم شده، انگار ناقصه. دنیا یهویی خیلی واقعی، خیلی سخت و بیش از حد زنده به نظر میاد. طوری که آدم حس میکنه بدون یه سپر دفاعی لخت وسط یه جنگل رها شده. ذهن نمیتونه این وضعیت رو تحمل کنه. واسه همین برمیگرده به چیزی که قبلا جواب داده: مواد. ملانی کلاین میگفت که آدمیزاد توی نوزادی دنیا رو یا کاملا خوب میبینه یا کاملا بد. وقتی یکی شروع به مصرف مواد میکنه، مواد واسش خوب مطلق میشه. همه چی راحت و بدون درده. ولی وقتی ترک میکنه، وارد یه مرحله پیچیده تر میشه. جایی که باید قبول کنه دنیا ترکیبی از خوب و بده. این قبول کردن خیلی سخته. واسه همین وسوسه برگشت شدیدتر میشه. دونالد وینیکات میگفت یه نوزاد واسه اینکه سالم رشد کنه نیاز داره که یه مادر کافی داشته باشه. کسی که نه کامل ولی به اندازه کافی حواسش بهش باشه. حالا اگه آدم از بچگی همچین چیزی نداشته باشه، توی بزرگسالی سعی میکنه یه مادر جایگزین پیدا کنه که واسه خیلیا مواد میشه همون مادر.
وقتی ترک میکنه انگار دوباره به یه نوزاد بیپناه تبدیل شده که یهویی از بغل مادر جداش کردن. وسوسه برگشت فقط یه میل شیمیایی نیست، یه نیاز عاطفی و وجودیه. راه حل ساخت یه رحم جدید توی زندگیه، یه جایی که احساس امنیت و آرامش بده بدون اینکه مجبور باشه دوباره به مواد برگرده. این رحم جدید میتونه یه دوست باشه، یه گروه حمایتی، یه کار هنری یا حتی یه مکان فیزیکی که حس پناهگاه بده. اگه این خلا پر نشه، ذهن مدام بین وسوسه برگشت و تلاش واسه رهایی نوسان میکنه. ولی اگه یه رحم جدید ساخته بشه، دیگه نیازی نیست برگرده عقب، بلکه میتونه یه مسیر جدید واسه خودش بسازه. حالا که از زوایای مختلف به افسردگی بعد از ترک نگاه کردیم، یه چیز واضحه. این که این موضوع فقط یه افت روحی ساده نیست، یه سفر عمیق و پیچیده است. یه جور سوگواریه، چون چیزی که سالها بهش تکیه کرده بودی حالا دیگه نیست. یه بحران هویته، چون دیگه اون من مصرف کننده وجود نداره و من جدید هنوز شکل نگرفته. یه خلأ شیمیاییه، چون مغز هنوز راهی برای جایگزین کردن دوپامینی که قبلا از مواد میگرفت پیدا نکرده. و هم یه کشش ناخودآگاه برای برگشت به یه امنیت از دست رفته است، مثل برگشتن به رحم مادر، جایی که درد و ترسی وجود نداشت. اینجا باید یه چیز مهم رو یاد بگیری. قرار نیست این خلأ رو سریعا با یه چیز دیگه پر کنی. خیلیا توی این چاله گیر میکنن، یه رابطه جدید، یه اعتیاد دیگه یا یه کار شدید، هر چیزی که اون گمشدگی رو موقتا پنهان کنه. اما اونایی که واقعا از این بحران رد میشن یه چیز مهم یاد میگیرن که با خلأ زندگی کنن بدون اینکه مجبور باشن با یه چیز دیگه پرش کنن. این تاریک ترین بخش مسیره. اگه بتونی ازش رد بشی، فقط یه مصرف کننده سابق نیستی، یه آدم جدید میشی، یه نسخه ای از خودت که قبلا هیچ وقت بهش نرسیده بودی. و این نسخه جدید قوی‌تر، آگاه‌تر و عمیق‌تره. شاید هنوز جای زخم‌ها بمونه، ولی تو یاد میگیری که چطور بدون اون پناهگاه دروغین توی این دنیا بایستی و این یعنی آزادی واقعی.